بچه‌ها من مضطرب شدم، اصلا نمیتونم این بگیرم. سلام عشق ما، چطورین بچه‌ها؟ اومدم امروز با یه پست دیگه که خیلی مطمئنم به کارتون میاد بهتون بگم که اصلا مضطرب چیه، جریانش چیه، از کجا اومده و چرا یه وقتایی ما تو بازی‌های مثل رینبو، مثل فورتنایت یا بازی‌های شوتری آنلاین نمیتونیم درست این بگیریم. پس برو که بگیم. بچه‌ها اول از همه بگم اگر نیاز داشتین که مبدل‌ها رو بشناسین و اصلا کلا در رابطه با مبدل‌ها، من چندین تا پست توی همین یوتیوب یا توی اینستاگرام گذاشتم، میتونید اونجا برین و بر خودتون کلی اطلاعات کسب کنید. من بررسی و مداقه نهایی رو به عمل بیارم، بعد نتیجه وایی رو خدمتتون میگم. بچه‌ها سال 2015 بود که بازی رینبو وارد عرصه بازی‌های شوتری شد. قبل از اون مثلا بعد از اون بازی مثل فورتنایت، پابجی، بازی شوتری که خیلی باش بازی می‌کردن از کمپانی مختلفی ارائه شده بود، بچه‌ها نمیدونستن که حالا مثلا دسته بیشتر دسته پلیر بودن، نمیدونستن مبدل چیه، چجوری وصل میشه، اصلا چه کاری انجام میده. اما خب مثلا هر چی که گذشت حدود سال 2018 من اختصاصی بیشتر دارم راجع به بازی رینبو صحبت می‌کنم. تازه همه فهمیدن که اوه یه چیزی هست اسم مبدل، تو میتونی به جای این که با دسته خیلی سخت ایم بگیری چیکار کنی، با موس و کیبورد بازی کنی. آره این مشکل اول توی بازی فورتنایت بچه‌ها اتفاق افتاد که این بازی هم خب خیلی تیم فانتاستیکی داره، با موتور انریل درست شده، مهندسین حرفه‌ای و سرمایه‌گذاری زیاد داره. اما خب یه آپدیت دادش تو بازی و خب این مشکل رو سعی کرد که برطرف بکنه. یعنی در واقع بیشتر کسایی که اومده بودن تو فورتنایت بازی می‌کردن موس کیبورد دور دادن سیستم‌های شناسایی اپیک یه بچه روشیه که اونا گذاشتن برای اینکه شناسایی بکنن شما با دسته داره وارد بازی میشین یا نه، یا با موس و کیبورد. الان بهتون توضیح میدم که چجوری. شما وقتی بچه‌ها با دسته با کیبورد بازی میکنین آنالوگاتون 0 100 خب، یعنی WASD یه دکمه میزنید میره جلو، دکمه میزنید ولی روی دسته ما آنالوگ داریم. آنالوگ شما دسته طوریه که میتونید کاراکترتون رو خیلی آروم حرکت بدید. دیگه 0 تا 100 نیستش، 50 تا داره حرکت میکنه. اینا تو خیلی اوورواچ یا بازی مثل رینبو اینا دیدیم کسایی که با دسته کاملا هم ایمشون هم راه رفتنشون مشخصه که با دسته. سال 2018 بچه‌ها مردم اومدن پیشنهاد دادن که کسایی که موس و کیبورد دارن برن با اونایی که پی سی پلیرن بازی کنن، ولی خب کمپانی گفتش که چه کاریه، اصلا اونایی که مادرزادی برتری موس و کیبورد دارن خودشون با خودشون بازی میکنن و ما بیایم یه دونه آپدیت بدیم که شما بفهمیم که داستانتون چیه، ولی عملا همچین اتفاقی نمیشه بیفته. من گفتم بچه‌ها به نظر من یه کاری میکرد مثل بازی اکتیویژن، مثل کال آف دیوتی، شما بدون نیاز مبدل میتونستین وصل به کنسول، این خیلی راحت تره. ولی خب کمپانی یوبیسافت اصلا اینو قبول نمیکنه. چه خیلی تو هم پرسیدین خب بلا الان ما که با سیستم بازی میکنیم اون مسترب اومده بغل گوشمون نمیذاره بازی کنیم، چیکار میتونیم بکنیم؟ از من نشینه بگیرید که من بهتون میگم چند دست کویک با دسته بازی کنید و بعد از یه مدت مثلا 10 دست میبینید که دیگه اون مستربتون از بین میره و در واقع کمپانی والای یوبیسافت اصلا هیچ چیزی ایده ای نداشت. خب شما اگر کویک با دست بازی کنیم دوباره میشه دسته و دوباره با موس کیبورد بیای تو. اینقدر والاست این کمپانی. عزیزان دست پلیرهای عزیزی که اینقدر پروپلیرن بگم که عزیزم اگر شما بند شدی و گفتن که تو چیتری یا با موس کیبورد داری میای، یه QR کد اون بالا هستش که میتونید مشکلتون رو اونجا بگید، بلکه یوبیسافت جان تونش رو اینوری کنه و مشکل شما رو ببینه و از اون حالت مستربی درتون بیاره. به هر حال ما داریم در رابطه با سیستم آنتی صحبت میکنیم، اصلا نمیدونیم که قرار با هوش مصنوعی باشه یا ماشین لرنینگ باشه یا چی، اصلا دارن چی کار میکنن من خیلی اطلاعی ندارم. ولی نمیدونم، اطلاعی ندارم. بریم بچه با هم دیگه صحبت های سازنده رینبو رو در مورد سیستم های مسترب ببینیم. No, we said it couldn't be done, and yet we've done it. The team has worked so hard on making sure that console players have a fair and balanced opportunity while playing our game. And this is not only a siege first, this is an industry first for us. شنیدیم؟ خدایی من که ازش اصلا وایبز خوب نمیگیرم و خودش هم داره اعتراف میکنه که اصلا که همچین 100% امکان پذیری نیست و ممکنه که 99% ما خطا کنیم. این هست.
جان استالکا هم بچه‌ها برنامه نویس و رئیس بازی رینبوه و خیلی با اعتماد به نفس من صحبت کرده که با هم دیگه بریم ببینیم. So on Siege we have a problem where a lot of players are using these little widgets called input spoofing devices, and they allow you to play with a keyboard and mouse on console. Now, along with toxicity and cheating, this is one of the biggest complaints that we get from our community. And we heard you, we agree. It feels really unfair to play against other players when you have such a disadvantage. So this is a problem that all console shooters have, especially the competitive ones. And there hasn't really been a reliable solution for this yet. In fact, the devices they're using are specifically designed to be undetectable. We wanted to build our own system that would sniff out mouse and keyboard players on console so that we could build a better picture of exactly who's using these devices. And we called that system Mousetrap. We have been really quiet about it, but actually it's been running in the background in shadow mode for several seasons. We've been gathering data and analyzing the results, and now we have a much better picture. We know exactly which players are spoofing when they were spoofing. We also know that at the highest ranks, spoofers become much more common, where they have the biggest advantage and the most to gain. It would have been really easy for us just to ban all those players, but we want to try something a little different. So what we're going to do is we're going to try and remove the advantage that they get from using one of these input spoofing devices. Starting in Season 8, Year 1.2, when we detect you spoofing, we're going to start adding extra latency to your inputs. It's going to start out really unnoticeable, but it's going to ramp up over several matches, and it will definitely be noticeable. Controller players will find that their disadvantage against mouse and keyboard players will be much reduced. To remove the penalty, simply unplug your spoofing adapter and continue playing on controller. After a few matches, the latency will be reduced and you'll be back to normal. We've worked really closely with our accessibility group here at Ubisoft to make sure that we take the needs of disabled players into account. We have designed the feature so that disabled players who use adaptive technology to access the game should not be affected by this penalty. However, if you're a disabled player and you feel like you've been unfairly penalized, there will be a QR code in the game that you can use to contact us. We will then investigate, and maybe we can use your feedback to improve our system. So additionally, we will be updating our code of conduct for all players to say that using external devices to gain an advantage is not permitted. I want to mention that this is an experimental solution. Nobody in the industry has solved this problem yet. We are trying something new, but it's not the final iteration. We intend to keep monitoring the data, to update our detection system, and to continue to tune the penalties. It's an evolving situation. We are committed to continuing to work on it to improve the fairness of Siege. Mousetrap will be coming Year 8, Season 1.2. خدای دیگه داره حرف داره وارد بزنه. مثل که اکثرانی که رنگ بالا تو رینبو اصلا امکی هن موس و کیبوردن و خب ما نمیتونیم خیلی بفهمیم و واقعا ناوردی یارو به 20 تا 30 تا کیل میزنه تو وقت با دسته 2 تا کیل بیشتر نداری. اینو اصلا قبول ندارم که یه همچین چیزی باید توی بازی وجود داشته باشه. بس تا اینجا فهمیدیم که این سیستم مثلا کلا آزمایشیه و تو وقتی که شما دارین چیزش میکنین ریپورت میدین که آقا مثلا یارو 15 تا 2 تا ماهی زده ممکنه که ریپورت های شما قبول بشه. همچنین که ما پس که میریم تو بازی بالایی تا بنویسه ریپورت بعد خب میریم به اکانت دیگه میاد فرداش کلا باش فرقی نمیکنه و اینکه بوستر باشه. مرسی که همراه من بودین بچه‌ها. به ویدیوهای دیگه سر بزنید، لایک و ساب و شیر یادتون نره بفرستید واسه اونایی که خیلی نیاز دارن که اگه مسترب میشن بدونن بعد چیکار کنن و اگه با دسته حتی ترپ شدن اونا بدونن چیکار بکنن و اینکه بیاین تجربه خودتون رو پایین بهم بگین که مثلا چقدر جلوی کسایی که کرونوس یا زیم یا هر چی داشتن خوردین و چقدر سوختین یا چه اتفاقی براتون افتاده. بیاین اینجا بهم بگید، من گوش میکنم، میخونم، دوستتون دارم. بوس به همتون.